اللهم صل على محمد و آل محمد. اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. عرض ادب احترام محضر شما برادران و خواهران بزرگوارم، آقایان و خانم های گرامی. الحمدلله از این برکت فراوانی که امروز نصیب هممون شد، علی الخصوص این حقیر سراپا تقصیر این که بتونم در محضر شما باشم، خدمت شما باشم، در جمع عاشقان و منتظران امام زمان عجل الله حاضر بشم. با اینکه امروز بین تعطیلین بود و محسوس خیابون‌ها خلوت بود، معلوم بود تهران خلوت شده، اما باز هم این جمعیت نشان دهنده ارادت و عمق ارادت قلبی شما بزرگواران و همه مردم ایران به اهل بیت علیهم السلام. خب اجازه بفرمایید یه دقایقی رو مصده شما بزرگواران و عزیزان هستم. اینکه میخوام راجع به این صحبت بکنم که شکلگیری تمدن مهدوی یه پروسه است یا پروژه. پروسه یعنی اینکه باید بشینیم خودش محقق بشه، شرایط به سمتی پیش بره که دنیا آماده ظهور بشه، یا اینکه نه خیر، ما باید یک منتظر فعال و اکتیو باشیم و شرایط رو آماده بکنیم. و چقدر این آماده سازی شرایط و آمادگی برای ظهور مقوله و مسئله فردی است و چقدر اجتماعی، ساختارمند و سیستماتیک. طبعا همه شما بزرگواران با توجه به شناخت و معرفتی که نسبت به مسئله مهدویت دارید حتما میفرمایید بله، باید منتظر اکتیو و فعال باشیم و منتظر داینامیک باشیم. منتها اگر اجازه بفرمایید یک خورده من این مسئله رو حکومتیش کنم و به وظایف حکومت بپردازم. انقلاب اسلامی ما در قبال مهدویت چند تا وظیفه داره. اول، احیای نام امام زمان و دعوت جهانیان به آرمانهای اساسی مهدویت به سنت و قرآنه، اون هم در عمل و با عقلانیت. امام رضا علیه السلام می فرماد خدا رحمت کند کسی که امر ما را زنده نگه می‌دارد. امر اهل بیت چیه؟ اخلاقه. امر اهل بیت عقلانیته. امر اهل بیت رسیدگی مستضعفینه. امر اهل بیت برقراری عدالته. امروز در سر تا سر دنیا ما شعاری زنده‌تر و پویاتر از عدالت‌خواهی نمی‌تونیم پیدا بکنیم. و جمهوری اسلامی و انقلاب اسلامی، جمهوری اسلامی به عنوان سنگر انقلاب اسلامی، به عنوان گلدان انقلاب اسلامی موظف این کارها رو پیگیری بکنه. در واقع این مسئله احیای نام امام زمان و اهل بیت در دنیاست. مسئله دوم، اینکه تصدی امور توسط جانشینان و نواب عام امام زمان قرار بگیره. تا پیش از غیبت افتا و فتوا دادن و قضاوت در بر عهده نائبان امام زمان بود، اما انقلاب اسلامی زمینی رو فراهم کرد که حکومت در دست نائبان امام زمان قرار بگیره، نائب عام امام زمان قرار بگیره و مردم بخشی جدید و فصل جدید از آزمون‌های قبل از ظهور رو تجربه کنن و آماده بشن. حالا جلوتر یه خورده بیشتر راجع به اوضاع عراق نکاتی رو عرض خواهم کرد کوتاه، که ببینیم چقدر تفاوت داره وقتی شما یک مسئله رو فردی پیگیری میکنید، یک سری وظایف فردی رو انجام میدید، و یک موقعی که نگاه جمعی و اجتماعی به مسئله دارید. تا بحث قدرت وسط نیاد، تا پول وسط نیاد، خیلی ها مدعیان و نمرشون هم 20ه. باید بحث پست و جایگاه و قدرت و اینجور مسائل پیش بیاد تا ببینید چطور به همدیگه حمله میکنن. دیدید در این روزها تو شبکه‌های اجتماعی این مراسم عزیز عید بیعت رو یک عده‌ای برخورد انتخاباتی باهاش کردن، گفتن لابد اینا میخوان برای مجلس بیان و نمیدونم این حرفا، غافل از این که بابا این سال پنجم داره برگزار میشه و اگر کسی میخواست برای مجلس بیاد باید دور قبل میومد. 4 سال گذشته و من حق میدم به خاطر اینکه تو این فضا بزرگ شدن، تو این فضا زیست داشتن که برای رسیدن به قدرت از هر طریقی میشه استفاده کرد، به هر رتب و یابسی میشه دست انداخت. خود بهشون حق داد. حالا گذر زمان نشون میده که حالا مثلا
بنده نوعی تو انتخابات میخوام شرکت بکنم یا نکنم که نمیکنم. وظیفه سوم که اینم محقق شد. شما امروز بذار اینو توضیح بدم اینجا. به وضوح نقش نبود ولایت فقیه آنطور که ما داریم در عراق رو دارید حس میکنید. و جوری وقتی بحران عراق رو نگاه میکنید میگید اینا مواجه با یه بنبستن. خب باشه دولت رو عزل کردیم، بعدش میخواد چیکار کنید؟ دوباره انتخابات. خب کیا میان برای انتخاب شدن؟ دوباره همینا. مردم ایران تو این 40 سال با تمام فراز و نشیب‌هایی داشتن، با موفقیت‌هاشون، بعضن شکست‌ها در جاهای، مسیر رو در مجموع با پیروزی و موفقیت طی کردن. مسئله سوم الگوگیری از آرمان شهر مهدوی برای ادامه انقلاب و حکومت اسلامی. متأسفانه وظیفه سوم نقص‌های فراوانی درش دیده میشه. اینکه ما بالاخره در مورد آرمان شهر مهدوی یه سری نکات داریم، یه سری گزاره‌ها داریم. ملعت قسطن و عدلا، دنیا پر از قسط و عدل میشه. باید از الان اقدام بکنیم. دنیا، نه فقط ایران، نه فقط فلان شهر، بلکه باید شرایط رو فراهم کرد برای اینکه کل مردم دنیا طعم عدالت رو بچشن. عدالت حقیقی، نه نسخه های تقلبی از عدالت. تو این زمینه کمکاری کردیم. اساسا بیانیه گام دوم اومد گفت آقا فصل جدید انقلاب اسلامی یعنی این، یعنی فکر بکنید به حال کل دنیا. اینه کسی که مثلا شاید داره امتحانای اول دبیرستانشو داره به سختی پاس میکنه، یه بهش بگن آقا دکترا اینه ها، این اصلا باید یه انرژی مضاعفی پیدا کنه، یه هدف رو خیلی بالاتر قرار میده که بابا این اصلا اینکه 4 تا درس و اول دبیرستان پاس بکنی چه، تو باید انتخاب رشته کنی برسی بالاتر. اینا نیست، یه وقت تو علاف این مسائل نمونی، درگیر این مسائل نمونی. اینا مهم هست اما کافی نیست. اصلا هدف این نبوده که یه شاهی کنار زده بشه حالا مثلا بعد یه حکومت تشکیل بدیم. نه خیر، ما اومدیم یه الگویی باشیم که به مردم دنیا بگیم آقا میشه، میشود، میتوانیم. تمام دنیا سر خم کرده بودن در مقابل نظام سلطه، در مقابل استکبار جهانی، در مقابل صهیونیسم جهانی. پذیرفته بودن دیگه نمیشه. پذیرفته بودن دنیا رئیس داره و هر چی او بگه همه باید بگن چشم. در کجای دنیا سیلی هایی که مردم ایران به این صهیونیست ها زدن شما جای دیگه کجا پیدا میکنید؟ اگر هم باشه، دودی اگر باشه از آتیش ماست. اگر در سوریه اتفاقی افتاده، در لبنان اتفاقی افتاده، در عراق اتفاقی افتاده، در یمن اتفاقی افتاده، از ماست. و یک سری شعارهای ما رو اونا پررنگتر حتی رفتن گفتن. با خودم فکر میکردم این که در آخر الزمان پرچم یمن هدایتگرترین پرچمه یعنی چی؟ چطور خود ایران اینطور نیست؟ گفتم شاید خود پرچم مد نظره. دیدم اونها رو پرچمشون چی زدن، ما رو پرچممون چی زدیم. دیدم اونها رو پرچمشون نوشتن پرچم انصار الله، الله اکبر، الموت لامریکا، الموت لاسرائیل، اللعنت علی الیهود، النصر للاسلام. از این تابلوتر، از این روشنتر، از این بیپرواتر شما بیا شعارها رو فریاد بزنی؟ چیکار تونستن بکنن یمن رو؟ 5 سال تمام با تمام قدرت، با تمام قوا، به لحاظ تجهیزات، به لحاظ تخصص، خیلی از این پروازهایی که روی یمن داره صورت میگیره اصلاً عربستانی نیستن. خلبانها، خلبان امریکایی هن، خلبان انگلیسی هن، خلبان امریکایی با هواپیمای امریکایی با دستور امریکایی داره بمباران میکنه اونجا رو. چی شده؟ شما میبینید توی همین عملیات نصر من الله 3 تیپ عربستان از 7000 نفر رو اسیر گرفتن. هر لحظه اراده کنن شاهراه حیاتی کره زمین باب المندب میتونن ببندن. اینو شده که میشه. خطایی اگر هست تو خود ماست، از درونه. امام میگفت آمریکاش غلطی نمیتونه بکنه. واقعا درسته. فرعون هم هیچ غلطی نتونست بکنه. همه غلطا تو داخل انجام میشه.
سامری و قارون ها همه غلطا رو کردن. تو این مملکت خودمون آمریکا هیچ غلطی نمیتونه بکنه، همه غلطا رو خودمون میکنیم. نگاه به الگو و آرمان شهر و تمدن مهدوی یا وجود نداشته یا فردی بوده، کمرنگ بوده. این باید اجتماعی بشه. قواعد و قوانین ما باید به سمتی بره، قانونگذاری ما به سمتی باید بره که این مسئله از توش در بیاد، که الان خیلی جاها اینطور نیست. مسئله چهارم، زمین سازی عام ظهور به معنای معرفی و ترویج نام آرمان شهر مهدوی در سر تا سر جهانه. و بدونید مشرکان و کفار در مقابل ما خواهند ایستاد با تمام توان. هر یک قدم بریم جلو حمله اونها تندتر خواهد شد، جریتر خواهند شد. ببینید قرآن چی میفرماد؟ میفرماد لیظهره علی الدین کله ولو کره المشرکون. اراده الهی بر این قرار گرفته که دینش رو بر دنیا استیلا بده، هرچند مشرکان کراهت داشته باشن. یتم نوره، تمام کنه نورش رو و ظهور شکل بگیره. ولو کره الکافرون، حتی اگه کفار نخوان، صهیونیستا نخوان، مشرکون، کسان که ظاهرا مسلمونن اما مشرکن، همین سعودی ها، همین تکفیری ها. در جای دیگه میفرماد و یرید الله ان یحق الحق بکلماته و یقطع دابر الکافرین. خدا اراده کرده حق و احقاق حق کنه، به اتمام برسونه به کلماتش. کلمات رو میدونید در قرآن در منابع اهل سنت مفصل داریم، بحث شده که مراد از کلمات اهل بیتن، تمام بشه این اتفاق و حکومت اهل بیت رو زمین شکل بگیره و قطع بشه پشت و پشتیبانی و عقبه کفار. یعنی روزی میرسه که دیگه بعد او کافر معنی نداره، اینجوری نیستش که انقدر راحت بشه پیدا کرد. یعنی سیستم اهل بیت حاکم میشه، نه فقط یک نفر از اهل بیت. یک نفر از اهل بیت زمان امیرالمومنین هم حاکم شده، اما سیستم اهل بیت و حکومت اهل بیت به صورت ساختارمند و سیستماتیک صورت نگرفته بود. دایگر میفرمان و یحق الحق و یبطل الباطل، حق و احقاق حق صورت بگیره، باطل کنار بره. ولو کره المجرمون، بذار این مجرمین، این گناهکارانی که رو زمین دارن جرم انجام میدن بدشون بیاد، به درک بدشون میاد، اراده الهی بر این قرار گرفته. ان الله لا یصلح عمل المفسدین، خدا عمل مفسدین رو اصلاح نمیکنه. میدونید یعنی چی؟ یعنی اگر اینها امام زمان رو پس زدن، امکان نداره به سیستم حکومتی برسن که بتونن با اون دنیا رو اداره کنن. والا هرچی گذشته از دوران امام زمان قتل‌ها بیشتر شده، فساد بیشتر شده، گناه بیشتر شده، انسانیت به مسلخ و مذبح رفته، چیزی ازش نمونده. هر روز یک فساد جدید و یک گناه جدید دارید تو دنیا شما میشنوید، هر روز یک قتل عام جدید دارید شما میشنوید. بست مدرنیته روی زمین نزدیک 150 میلیون کشته گذاشت رو دست بشریت. جنگ های پیامبر ما تو 23 سال دوران پیامبریش در بدترین حالت که آدم بخشای زیاد تاریخ رو جمع بزنه میشه 1300 نفر. 1300 نفر کجا، 150 میلیون نفر کجا. نمیبینید موشک های هسته‌ای که استفاده شد، بمب های هسته‌ای؟ نمیبینید موشک هایی که رو سر بچه های یمنی ریخته میشه؟ کدوم انسانیت؟ اینا همش فریبه. قرآن اشاره میکنه که لا یصلح عمل المفسدین، عمل مفسدان اصلاح نخواهد شد، امکان نداره روی زمین بتونن عدالت برقرار کنن. هر روز یه گوشه یه عده ناراضی خواهند بود و با اسلحه و با شیطنت رسانه‌ای، با فریب فقط میشه اینها رو ساکت نگه داشت، با ترسوندن. در ادامه میفرماد و یحق الحق بکلماته، دوباره ولو کره المجرمون، حتی اگه مجرمون نخوان. دوباره این در آیه دیگری است، ادعوا الله، خدا رو بخوانید، دین خدا رو بخوانید، مخلصین الله الدین، دین خودتون رو برای خدا خالص کنید. ولو کره الکافرون، به درک که کافر را بدشون میاد، هرچند که کافر را بدشون بیاد،
ببین اهل بیت ازت چی خواستن، ببین فطرت پاک تو ازت چی میخواد. حالا کفار ناراضین، آقا چرا فلان قانون داره در کشور شما تصویب میشه؟ ما قیض داریم از این ناقانونی که شما تصویب کردید، به درک ناراضی هستید و قیض دارید، از این قیض و از این خش بمیرید. این نگاه باید تو مردم و منتظران حضرت زنده بشه که من کان لله کان الله له، هر کی با خدا باشه خدا با اوست. شما ما تمام عده و عده دنیا یک طرف، ما و خدا. 40 سال هر موقع رو این دست گذاشتیم پیروز شدیم و پیش رفتیم. جبهه مقاومت رسیده به آبهای مدیترانه، از اقیانوس هند تا آبهای مدیترانه. 40 سالی که عین 40 سال تحریم بودیم، عین 40 سال مسئولین ما میگفتن در دوره حساس کنونی، یعنی عین 40 سال عمر انقلاب حساس بود. عین 40 سال هر روز یک فتنه، یک قصه، یک داستان، جنگ داخلی خارجی، تجزیه طلبی. این خودش معجزه است والا، ماندن ما معجزه است. قبلا میگفت اینا کلن نباید بشن، الان میگن ولش کن، چون بودن ما توهین به ایناست، فحش ایناست و شکست. همین بودن ما که شما 40 ساله نمیتونید اینا را رابط کنید، میگن حالا اینو که نمیتونیم انجام بدیم، بیایم اینا رو استحاله کنیم از درون. حالا یه جمهوری اسلامی باشه، یک معممی همون بالا مسئول باشه، یک روحانی هم بالا مسئول باشه، اما یک معممی که دل در گروه خود مشرکین و کفار داشته باشه. الان اوضاع عراق رو ببینید چطور به هم ریختن. حالا من وعده میکنم در اسرع وقتی سخنرانی بذارم در مورد عراق. بنده من نوعی با کسی دیگه کار ندارم، 20 دلیل دارم که عراق و اینا ریختن به هم. یعنی صرفا یک نارضایتی عمومی عادی نیست، 20 تا دلیل دارم دیگه. حالا دلایلمو خواهم گفت و شما بزرگواران خواهید شنید و قضاوت خواهید کرد. بله زخم هست، زخم هست که مگس میره روش میشینه. برای چی؟ برای اینکه کشور عراق و مردم عراق برای تشکیل حکومت آماده نبودن. برادر من شاید براتون عجیب باشه، بیش از 70-80% وزرای کابینه عراق بعثی‌ان، مسئول دوران حکومت صدام بودن. ما در کابینه عراق فردی داریم که عضو القاعده بوده. معلوم این با سیستم صدام بزرگ شده، تو اتمسفر صدام ها نفس کشیده. یکی از همین وزرای اینها علاوه بر اینکه بعثیه، در زمانی که در زمان صدام مسئولیت داشت با کمپ اشرف هم ارتباط داشت. یعنی چی؟ یعنی با منافقین هم ارتباط داشت، یعنی یک ماهیت و ذات کاملا ضد ایرانی. بازی این مسائل رو نخورید، همین میدون کامل پر بشه نزدیک 15,000 نفر جمعیته، با توجه به اینکه متراکم شما ایستادید. بیشترین جمعیتی که در مورد عراق تا الان ذکر شده 4,000 نفر 5,000 نفر. نمیبینید همه تظاهرات رو که لزاب میگیرن؟ همین میدان التحریر که شما میگید، میدان التحریر میدان بزرگی نیست، میدان کوچیکیه حساب این میادینی که ما داریم. اما خوب داره رسانه‌ای میشه. این یعنی ببینید کشوری حکومت تشکیل داده اما هنوز وزیرشو نداره، آدمشو نداره. هر کاری کردن مردم بریزن تو خیابونا، مردم گوش نکردن. تو عراق جالب، مسئول سندیکای معلمان و دانش آموزان در عراق بعثیه، اومد فراخوان داد، این توی همین حکومته، اومد فراخوان داد که مدارس باید تعطیل بشن و تحصن کنن بری و تعطیل بکنن و بیان تو خیابون. کسی برایش گوش نداد. اگر یه نارضایتی واقعی باشه، شروعش باید بصره باشه که سال گذشته این اتفاق افتاد. عشایر بصره سری جمع شدن گفتن نخیر، این حملات چرا به هشت شعبی فقط داره صورت میگیره؟ چرا؟ چون اونا هشت شعبی رو جزوی از محور مقاومت میبینن، چون میبینن شما گام تمدنی برداشتید. اتفاق عراق نشان داد ما برای بیرون از ایران در حوزه های غیر امنیتی، یعنی غیر نظامی، نه امنیتی، غیر نظامی، هنوز خیلی کار نکردیم. کار رسانه‌ای بلد نیستیم.
برنامه تلویزیونی شبکه 8 شبی رو من در عراق بودم همین امسال اربعین نگاه میکردم، میدم از صبح تا شب فقط تواشی پخش میکنه، سرود پخش میکنه، این همه حجمه داره صورت میگیره، اون طرف یکی نیست جواب بده. آیا لازم نیست مردم سواد رسانه‌ای داشته باشن؟ لازم نیست مردم فهمشون، هوششون، سوادشون افزایش پیدا بکنه که بفهمن این کلیپ میتونه تختی شده باشه؟ این کلیپ عموم این شعارهایی که داده میشه شما وقتی گوش میکنید میبینید 20 نفر 30 نفر بیشتر نیستن. سه برابر جمعیت که تو میدان تحریر جمع میشه شما همین الان اینجا جمع شدید. این نشون میده ما اینجا کمکاری ماست آقا جان، کمکاری دانشگاه های ماست، کمکاری حوزه های ماست، کمکاری خبرگزاری ها و بخش های رسانه ای انقلابی ماست. کجایید؟ چیکار دارید میکنید؟ آیا فقط باید به زبان فارسی توجه کرد؟ اگر ما میگیم از اقیانوس هند تا مدیترانه، چقدر برنامه به زبان اردو برای پاکستانی ها، به لهجه ها، گویش های افغانستانی ها، کشورهای عربی، اونطور که اینا رو آب دیده کنه برای چنین روزهایی ما ساختیم. در تمدن سازی نوین اسلامی که ما باید انجام بدیم تا این انقلاب به ظهور امام زمان منجر بشه، باید علم، دانش و عدالت محوری رو مبنا قرار بدیم. باید مقابله جدی با فساد صورت بگیره تو کشور خودمون. باید قوانین و قواعدی تو کشور به تصویب برسه در مجلس. بله ما تو انتخابات شرکت نمی کنیم، بنده شرکت نمی کنم، اما خواهیم گفت به مردم که به چه معیارهای رأی بدید. قواعد و قوانینی باید تو این مملکت شکل بگیره، تصویب بشه که برابرانه و برادرانه باشه. قوانینی که در اون ثروتمند و مستضعف از هم جدا نمیشن. در این کشور نباید این طور باشه که 40 نفر اول کنکور امسال همشون در مدارسی غیر از مدارس مردمی و عادی درس خونده بودن. نباید به سمتی بره که بهداشت خصوصی و پولی بشه و برخی از پزشکان ما از محرم مردم تبدیل بشن به یه بیزینسمن که نظام، دولت و حکومت نگران این باشه که آیا کارتخان میگذارند یا نه. اگر میخواید حکومت مهدوی بسازید، اگر میخواید تمدن مهدوی بسازید، اول همین مملکت رو باید درست کنید و الگو بشه و بعد به بقیه مردم دنیا بگیم. اصلا لازم نیست دیگه بگیم، خودشون میگردن دنبالمون. یکی از همین برادران عراقی که خیلی تحت تاثیر این شبکه‌های غربی و سعودی قرار گرفته بود، یکی از دوستان ما تو همین ایام محرم گفته بود این راسته یه بار دیگه ایران میخواد بیاد عراقو بگیره. بعد این دوست ما گفته بود نه اینطور نیست، این حرفا چیه، اینا شایعات. ایشون گفته بود حالا اگه میخواد بیاد بگیری لااقل مثل خیابونای خودتون ترتمیز و خوشگل بسازید. نشون میده همین سفرهایی که کردن به ایران، حالا یه نظم دیدن، یه تر و تمیزی دیدن تو ذهنشون نشسته و با خودشون دارن میگن خب 8 سال اینا درگیر جنگ بودن، جنگی با کدوم کشور بودن؟ با خود ما. بعدش همیشه اینا تحریم بودن. آیا الان عراق با ایران قابل مقایسه است؟ میبینید وقتی درست یک جای کار صورت بگیره به چشم میاد. شما فقط کافی همین مرز مهران و زمینی که میاید رد میکنید یهویی به ایران میرسید، اصلا وارد انگار یه دنیای دیگه میشید. دنیا تشنه عدالته. میخواید بگید امام زمان ما کیست؟ بگید امامیست که میخواد این عدالت رو به صورت کامل و تمام محقق کنه. کدوم عدالتی که حالا یه خوردهشو ما تو جمهوری اسلامی طعمشو به شما میچشونیم؟ همین. و ما هیچ وقت ما تو جمهوری اسلامی موفق نخواهیم شد که عدالت رو به صورت کامل محقق کنیم. این فقط ویژگی حکومت حضرته. اینا معترفین. یک سال و نیم هر شنبه توی فرانسه دارن میریزن تو خیابونا
فقط به خاطر اینکه میگن عدالت نیست، حکومت دست سرمایه‌داراست. میگن خصم ما نمیگیم به پیر به پیغمبر، مسلمون هم نیستن، شیعه هم نیستن، انقلابی هم نیستن. مثلا میگن ما خسته ایم از مثلث WTL، واشنگتن، تل آویو، لندن، فرانسویا تو پاریس خستن از دخالت های استعمارگرایانه و صهیونیستی سه کشور معروف در شیطنت و پدر سوختگی امریکا، انگلیس و اسرائیل. ما که نمیگیم، سخنگوشون ازشون پرسیدن سرچ بفرمایید اینو، بذارید تو گوگل ترنسلیت فرانسوی سرچ کنید اصلا، که آقا ما از انقلاب اسلامی ایران الگو گرفتیم. ولی یه ایرانی هم بینشون نیست. جنبش 99 درصدی تو آمریکا چی میگم؟ آقا ما 99 درصد بدبخت جامعه ایم، 1% رسانه دستشونه، پول دستشونه، خودشونو تو اکثریت نشون میدن. باید کشورمون به یه الگو تبدیل بشه و بعد این الگو تکثیر بشه. یعنی ما مکتوب داشته باشیم به عراقی ها، بیاییم بگیم اینو بیا بگیر ببر انجام بده. برای برادران اهل سنتمون که میخوان حکومت سلطنتی نداشته باشن، حکومت دیپلماتیک اسلامی داشته باشن، بر مبنای فقه اهل سنت بعد آمادگی داشته باشیم بهشون مطلب بدیم. ما قرار نیست کل کره زمین رو شیعه کنیم. ما قرار یک حکومت شیعه نمونه بسازیم. و برای این باید خارج بشیم از این برنامه ریزی ها و از این روزمرگی ها و برنامه ریزی های غیر منسجم فرهنگی، اجتماعی، اقتصادی، تلاش کنیم برای ترسیم هدفمند. یکی از خوبی های این مراسم اینه که همین الان که شما اینجا در واقع ایستادید، در 89 شهر دیگه کشور داره برگزار میشه، در شهرهای بزرگ کشور، و همه با هم با همدلی محض ما اومدیم برای اجتماع قلوب. و من به شخص خودم، من فقط سخنرانم اینجا، تمام زحمت بر گرده دوستان دیگر بوده و من تا جایی که تونستم اصلا مداخله هم نکردم، خودشون زحمت کشیدن. باور کنید از نزدیک 2 ماه برنامه ریزی دارن میکنن یک مراسمی رو کشوری بدون ذره حمایت خاص، تماما مردمی. من همین دیشب دفتر بودم تا آخرین ساعت شب، همین پرچم های سبزی که دست شماست بچه ها داشتن بسته‌بندی میکردن میفرستادن برای این شهر رو، برای مرکز استان ها. یعنی دقیقه 90 هم کار تموم شد. باید به مردم گفت دستتون درد نکنه. و از یه طرف هم نباید خیلی گفت دستتون درد نکنه، چون وظیفه‌مون رو انجام دادیم. همه ما مردم. این اقل کاری که برای ما زمان اون انجام میدیم. سرتون رو درد آوردم، عذرخواهی میکنم. انشالله تا پایان برنامه حاضر باشید و از ادامه برنامه که بخشای متنوع و جالبیه لذت ببرید. ظاهرا امسال عهدنامه‌ام قرار خود بنده بخونم، حالا تا چه خواهد شد. صلواتی ندوبم.